سلام دوستان، خوش آمدید به کانال پختوپزهای خانگی. ما امروز همراه گریل در تفتان تیار میکنیم. به نهایت ملایم و بالذات تیار میشد. محصولات به ما لازم است: مرغ، приправа, 4 قاشق مایونез یا که сметана, соус сиёҳ китайский, приправи куриный. ما در اول من مرغ خوش را تازه کردم. اکنون من این جای مرغ تماما خوردن ممکن نبوده است. میشه ما بریده میپرتاییم. من بریده گرفتم. من چگونه میبینید انا میشه مرغ با بیز بوده است. انا مینه خوردن ممکن نبوده است تماما. من بریده گرفتم. اکنون من با 4 قاشق مایونез приправи همراه میکنیم. نمک فراموش نکنید. نمک همراه کنه همیشه خوب آمیخته میکنیم. تکریم اکنون من می سس سیاه مرغ به نهایت به گوشت، نه تنها مرغ، همین گوشت به نهایت ملایم میکنه. من ما 3-4 قاشق من همجاش ریخته میمالیم. من 4 قاشق ریخته. من همجاش مالیدم. اکنون من مایونез و приправа که همیشه گرفته شروع مرغ میمالیم. من приправа و مایونез به تمام جای مرغ مالیدم. و اکنون 10-15 دقیقه نگاه می‌دارم که مایونез کمتر مرغ به خودش گیرد. من مرغی ما هم دم گرفت. من دخابکای خودش به من گریل پزک است. این دخابکی من مایده کلانابم همش به هست. اگر اینی شما به این خیال نباشه شما میتونید مرغ به 2 قسم تقسیم کرده رشاتکش بمانید. بیانید نغز میپزد. 25 دقیقه روی یکی 25 دقیقه چاق پزی مثل گریل تیار میشد. از من به همین گریل میگیرم. من گرفتم و اکنون من این قناتای مرغ برای به تند نرسیدن درونی تفتان ما تنگتر من رشکی میگذارم. رشکی که میبندم. من پاچکشو قناتش رشکی که بستم که وقتی چغزداستگی به همون تند به نمیرسد. اکنون به تفتان میگذاریم. من به تفتان گذاشتم. من فلگه کردم که می آبش آبی میچکد. گردای دخافکه هم فلگه کردم که روغنوش نپره. اکنون با مدت 1 ساعت من به 180 درجه تفتان میگذاریم. 180 درجه من یکمش من چغ میزنم. ما اگر اینا همی 250 درجه بپزیم گرد در مدت 30-35 دقیقه تیار میشه و خیلی خشک تیار میشه. خیلی ساچنی تیار نمیشه. تا پختنی گریلمان ساوس تیار میکنیم. من 3 قاشق تمبه، من 5 قاشق آبی گرم و اوکراپ، چسناک، قلمخوری تیز، نمک همراه کرده همیشه آمیخته میکنیم. من همیشه آمیخته کردم. من تیار شد. به نهایت با لذت. گریلی ما هم تیار شد. در 1 ساعتی رسا. من چگونه میبینید گریلی ما هم تیار شد. درونش را میبینیم که چه خیلی تیار شده است. چگونه میبینید درونش چه پخته است. من درونش کمتر ساز کردم. میبینید چه گوشتش سبز سفیدی خوش را پخته است. تماما خام نیست.
به نهایت ملایم. من به نهایت ملایم پخته است. این درونش رو بدیم کلامشه چقدر پخته باشه. من درونش چقدر شروع پخته است. شما هم حتما برای نزدیکان خود تیار کنید. کانال ما را دستگیری کنید، تدپیسات کنید و یار و دوستان را دعوت کنید. خیر تا ویدیوهای آینده در پناه خدا باشید.